باب طاعت و تقوا. باب الطاعت و تقوا، این که آدم ملزمه، واجبه که طاعت اوامر الهی را بکند. ما و شما بنده ایم، بنده، مهمان نیستیم، صاحب خانه نیستیم، بنده خدا. بنده یعنی برده خدا، بنده یعنی مملوک خدا، از خود اختیار نداریم، ولی باید انجام بدیم اون چیزهایی که بر ما فرضه. خب پس اون چیزهایی که خدا بر ما فرض گردانیده، اونا برای خود ما خوبه. و چیزهایی که در قدرت ما نباشه خدا بر ما فرض نگردانیده. این طاعت، فرمان برداری. تقوا عزیزان، این که خدا آدم، تقوا یعنی نگه داشتن. نگه داشتن از چی؟ نگه داشتن از عذاب الهی، محفوظ شدن از عذاب الهی، از عذاب الهی، از گرفت الهی، از این که خداوند متعال در دنیا بر آدم بلا نازل کند، در آخرت باید آدم بلا نازل بکند. از این آدم خودش را محفوظ بگرداند و خودش را، بله، خودش را امان ببخشد، امان پیدا بکند، خودش را وقایقی یعنی خودش را نگه بدارد. تقوا مصدر از همین ماده، نگه داشتن، نگهداری کردن، خودش را محفوظ بکند. اینه تقوا، یعنی خودت را محفوظ بکن از چی؟ از غضب الهی، از عذاب الهی در دنیا و آخرت. مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه الصلاة و السلام فرمودن: لا تذهب بكم المذاهب. خب در دنیا عقاید بیشماره، عقاید مردم خیلی زیاده، مذاهب خیلی زیاده، مفکوره ها خیلی زیاده، مکتبه های فکری مختلف، مکتبه هایی که همش شهوتن، همش طلب دنیا هستن یا منحرفن، اینا زیادن. مولای عالم حضرت امام باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودن که این فکرهای مختلف، مکتبهای مختلف شما را گمراه نکند. گمراه نشوید، گمراه نشوید. بله، کسی بگه طاعت لازم نیست، تقوا لازم نیست، فوالله ما شیعتنا الا من اطاع الله عز وجل. فرمودن به خدا قسم، شیعه ما نیست اون کسی مگر او طاعت خدا بکنه. فاجر، فاسق، کسی که طاعت خدا نمیکنه، او چه ربطی به امیرالمؤمنین علیه السلام دارد؟ او چه ربطی به امام حسین علیه السلام دارد؟ او بله، او ربط دارد به چی؟ او کسی که فاجر، فاسقه، او مثل کیه؟ مثل عبید الله ابن مرجانه هست، او مثل یزید، کسی که حلال و حرام را نمیشناسد، او یزید بود. کسی که تمام مرزهای حلال و حرام را مراعات میکرد، او کی بود؟ حضرت امام حسین علیه السلام بود، حضرت ابوالفضل عباس علیه السلام بود. او کسی که مرزهای حلال و حرام را نمیشناخت، او خلفای ناحق بودن، ناجور بود، غاصبین فدک بودن. اون کسی که طاعت میکرد پروردگار عالم را و شیعیانش طاعت میکردن پروردگار عالم را، او کیست؟ امیرالمؤمنین علیه السلام. خب فرمود پس شیعه ما فقط اون کسیه که طاعت خدا بکنه. حالا شیعه امکان دارد گناه بکند، معصوم نیستیم، او ایراد نداره، گناهی که کردی فوراً باید توبه بکنی. خب مولای عالم حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه الصلاة و السلام فرمودند که پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که حج رفتند، حجة الوداع، که در اونجا دیگر بعدش وفات کردند. از حجة الوداع که آمدن 2 ماه دیگر زنده بیشتر نبودن، ایشان از دنیا رفتن. در اونجا در حجة الوداع، در حج، ایشان خطبه ایراد کردن. در اون خطبه این را فرمودن: یا ایها الناس والله ما من شیء یقربکم من الجنة و یباعدکم من النار الا وقد امرتکم به. ای مردم، خوب یقین بدانید که هر چیزی که شما را به جنت، به رضوان الهی نزدیک میکند و شما را از آتش جهنم دور، فرسخها دور میسازد، من اونها را همیشه به شما امر کردم، یاد دادم. و ما من شیء یقربکم من النار و یباعدکم من الجنة الا وقد نهیتکم عنه. و هر چیزی که شما را از بهشت دور کند و به دوزخ نزدیک بکند، اون را هم نشان دادم و گفتم این را انجام نده. دروغ نزن، زنا نکن، به نامحرم نگاه نکن، شراب نخور، بله، به پدر و مادر اذیت نکن، حرف پدر و مادر را گوش بکن، به خواهر و برادر جفا نکن، غیبت نکن، تهمت نزن، نماز اول وقت را بخوان. خلاصه تمام خوبی ها را گفتم، بدی ها را تمامش گفتم به شما. الا و ان الروح الامین نفث فی الروع انه لن تموت نفس حتی تستکمل رزقها. فرمود که خداوند متعال به من وحی فرستاده که تا که رزق شما تمام نشده خدا به شما مرگ نمیده. شما رزق و روزیتان تا که در دنیا هست، آب و دانه تا که در دنیا هست، رزق موت شما نمیآید. موت در دست پروردگار عالم، موت در دست مردم نیست. خب
پس رزق هم که خدا ضمانت کرده من رزق حلال میدم. وقتی که خدا ضمانت کرده من رزق میدم و تا که رزقت را نخوردی از دنیا هم نمیروی، پس حلال به طلب دیگر، پس حلال به طلب. فاتقوا الله، پس همیشه باید خورد از عذاب الهی باید ترسید، از جهنم ترسید، از گرفت الهی ترسید، از لعنت الهی باید ترسید. فاتقوا الله، از اینا باید ترسید. خب و آدم که میره برای کسب حلال روزی حلال، نه برای که من میرم شراب کار پیدا نمیشه، ما رفتیم شراب خانه کار میکنیم، شراب فروشی کار میکنیم، شراب رو گذاشتی داخل یوبر که من شراب رو میرم سپلای میکنم میرسم. نباید این کار را بکنی. خب که رزق تو را خدا ضمانت کرده، فقط بر تو واجبه که اون رزقت رو از راه حلال شما طلب کنی، اون را خدا ضمانت کرده. و اجملوا فی الطلب، و باید بسیار از راههای نیکو طلب روزی بکنی، چون خدا ضمانت کرده و خدا گفته که من رزق را میرسانم و این را هم گفته تا که رزقت را نخوردی از دنیا نمیری، پس این رزق باید به تو برسه. رزق دنبال توست، تو اون را از راه حلال طلب بکن، نه از راه حرام. ولا يحمل احدكم استبطاء شيء من الرزق ان يطلبه بغیر حله. اگر یک وقتی که مثلا رزق چی شد، آهسته شد، یواش شد، بله که مثلا کار میکنیم پولکی کم در گیر میاد، زیاد گیر در نمیاد، این یک بلای مختصریه، این یک امتحان مختصریه. این هم از جانب خدا باید در این باید صبر کرد. و بشر الصابرین، خدا فرموده کسانی که در دنیا سختی میبینن و یک کمی پایداری دارن، از برای اینا بشارت، خبر نیکویه، خبر بسیار خوبی در انتظار اوناست. پس فرمود که حضرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به من و شما فرمود که اگر یک وقتی مثلا دیدید که رزق کم میآید یا واش میآید، این سبب نشود، خدای نخواسته، که از راه حرام، از راه غیر حلال شما طلب رزق بکنید. فانه لا یدرک ما عند الله الا بطاعته. آدم به ثواب الهی نمیرسد، به رضای الهی نمیرسد مگر از طریق طاعت، فرمان برداری، از طریق تقوا، راست گفتن، حلال خوردن، بله، و از راه حلال پول به دست آوردن، نیکی به پدر و مادر، نیکی به خواهر و برادر، نیکی به خویشاوندان، نیکی به خلق خدا، نماز اول وقت خواندن، حرام نخوردن. خب اینا طاعت پروردگار عالم. کسی که اینا را انجام بدهد، این شخص حتما به تمام اون ثوابهایی که خدا وعده فرموده در قرآن به اونها میرسد. مولای عالم، سید عالم، آقای ما و شما حضرت امام محمد باقر علوم الرحمن علیه السلام فرمودند. جابر میگوید، جابر ابن یزید جعفی میگوید که ایشان فرمود یا جابر و ایکتفی من ینتحل التشیع ان یقول بحبنا اهل البیت. ای جابر، ای جابر، ای جابر، ای جابر، به شیعیان ما بگویید که شما که همین قدر ادعا بکنید که ما اهل بیت علیهم السلام را دوست داریم، همین فکر میکنم همین کفایت میکنه شما را شیعه میسازد؟ آیا کفایت میکند کسانی که ادعای تشیع دارند، من ینتحل التشیع، کسانی که ادعای تشیع دارند، این ادعا بکنن که ما اهل بیت علیهم السلام را دوست داریم؟ بله ما دوست داریم. ماه رمضان می شود، شب 19 ماه رمضان برای امام علی علیه السلام امیرالمؤمنین علیه السلام گریه میکنیم، بعد در روز عاشورا هم گریه میکنیم. پس معلوم شد که اهل بیت علیهم السلام را دوست داریم. خب این که همگی گریه میکنه، اینا روز عاشورا و مریم گریه میکنن، خیلی ها گریه میکنه. این تشیع نیست جانم. این که شما اتباع از اهل بیت علیهم السلام نکنید، در عمل فاجر، فاسق، حد حلال و حرام ندارد، بی حجابی، حرام خوردن، بی نمازی، همه اینا شیوه زندگی شما. تشیع این نیست که شما فقط به زبان اهل بیت علیهم السلام را دوست داشته باشید. شما اگر اهل بیت علیهم السلام را دوست داری، باید رضای اونها را، اونها از شما چی خواسته، اونا با چی چیز شما را قریب به اون میکند، چی چیز شما را از نظر اونا دور میاندازد که دیگر شما را نزدیک نمانند. اما اونا را ببینی عملت ماننده عبید الله ابن مرجانه، شراب تو میخوری، نامحرم تو نگاه میکنی، بله، رد از راه حرام پول به دست میآوری، و زیر دستان تو رحم نداری. بعد میگی من شیعه هستم. نه، شیعه این چنین نیست.
شیعه نماز میخواند، شیعه حرام نمیخورد، شیعه دستش به سوی شراب هیچ وقت حتی به فکرش هم نمیرسد که شراب بخورم. شیعه به زیردستان ظلم نمی کند، شیعه به زیردستان احسان و کرم می کند. فوالله ما شیعتنا الا من اتقى الله و اطاعه. مولای عالم علیه السلام فرمودند که این که شما فقط بیاید ادعا بکنید که ما اهل بیت علیهم السلام را دوست داریم، این تشیع را ثابت نمی کند. نه نه نه. شیعه ما فقط کسیه که از خدا بترسد و طاعت خدا به جا بیاورد، فرمان خدا را به جا بیاورد، فرمان ما را به جا بیاورد. و ما كانوا يعرفون یا جابر. و شیعیان ما علاماتی دارند. علامات شیعه علامت اول بالتواضع، این که اینا مغرور نیست. یک شیعه مغرور نیست در برابر شیعیان دیگر. غرور ندارد که تو چرا مثلا به من این چنین گفتی. مغرور نیست. در برابر مردم خودش را از اونها بزرگتر، از اونها خودش را کمتر می‌بیند، کوچکتر می‌بیند. دیگران را مانند این که همه برادر بزرگش این چنین احترام می‌کند. و تخشع، و دیگر این که خشوع دارد. علامت دیگر شیعیینه که از خدا میترسد، از روز جزا میترسد، از اینکه گناهی بکند میترسد. و الامانه، امانت داره، حق مردم را نمیخورد دیگر. حق مردم را نمیخورد. پول امانت، یک امانت خدا نزد آدم در مال آدم. و فی اموالهم حق للسائل والمحروم. خداوند متعال هر ما آدم حقوق میگیرد یا مثلا از مغازش یک مقدار منفعت دارد، در این اموال حق خدا هست، حق اهل بیت علیهم السلام هست، حق دین خدا هست، حق فقیر و فقرا هست. این امانت الهیه که اونا به اونا میرساند. یک وقتی هم امانت خواهر، برادر، دیگران، اونا رو دزدی نمی کند که میراث اونا رو بخورد. و کثرت ذکر الله، و این که دیگر کثرت ذکر الله در روایات آمده. کثرت ذکر الله یکی از معانیش اینه که هنگام طاعت کردن و معصیت کردن به یاد خدا باشه. که اگر حرامی دید خودش رو کنار میکشه. فلان جا دعوت بیایید امشب اونجا بیایید. اونجا اگر بریم اونجا چیه؟ مثلا شراب هست اونجا، گوشت حرام هست اونجا، زنهای نامحرم مخلوط با مختلط میشینن با مردها. ما امشب والله کار داریم، یک چیزی هست نمیتونیم، بهانه میکنیم نمیره. درسته؟ این ذکر خدا هست. این ذکر خدا هست. یک وقتی مثلا چی میشه که بله فلان جا یک مؤمنی مثلا مریضه، بریم عیادت اون، این ثواب داره، میگه میر یلا بریم عیادت بریم. فلان جا یک کسی فوت کرده، تشییع جنازه، یلا بریم. این ذکر الله یک وقتی اینه که آدم سبحان الله میگه، لا اله الا الله، اینم ذکر الله است. از اون ذکر الله یک ذکر الله بالاتر دیگره که آدم به یاد خدا، ذکر یعنی یاد خدا باشه. هنگام معصیت و هنگام طاعت. هنگام طاعت که میشود، طاعت را به جا می آورد به یاد خدا، چون خدا را ناظر می‌بیند. هنگام معصیت و نافرمانی، معصیت را به جا نمی آورد چون او به یاد خدا است. و الصومی، و علامت شیعه ما اینه که زیاد روزه میگیرد. و الصلاتی، نمازهای مختلف را به جا می‌آورد. و البر بالوالدین، و به پدر و مادر نیکی میکند. نیکی میکند به پدر و مادر، نه اینکه بدتر بدی بکند. پدر پیر، مادر پیر چشمش برام میمونه که این کی این میاد، دختر ما، این پسر ما کی میاد دیدن ما میاد. درسته؟ و اصلا نمیآید. اصلا اگر بیایدم زود میگه من کار دارم، زود میره که من کار دارم. اون بیچاره دلش مایوس میشه که شاید کار داره، براش دعا میکنه. این نیکی به پدر و مادر، این اذیت پدر و مادر. اذیت پدر و مادر. کسی که اذیت بکنه یا کاری بکنه که پدر و مادرش دلش یک کمی ناراحت بشه، جای او جهنم، جایش جهنم. و التعاهد للجیران من الفقراء و اهل المسکنه و الغارمین و الایتام. و این که بازدید میکند همسایگانش را، اون همسایگانش که فقیرن، اون همسایگانش که مسکینن، قرض دارن، یتیم هستن. در محله اینا مثلا اونجا فقرا هستن، ایتام، این بله یتیم ها هستن، اونا رو بازدید میکنه و کمک میکنه. و صدق الحدیث، همیشه راستگو هست شیعه ما. و تلاوت القرآن، قرآن مجید تلاوت میکنند. و کف الانسن علی الناس الا من خیر، و پشت سر مردم حرف بد نمیزنند. یا بله فلان کس این چنین کرد، فلان کس بله زنش بی حجابه، فلان کس مثلا خب عیبا زیاده دیگر.
فلان کس بله در جوانی و ما میشناختیم فلان کارهای بد را انجام میداد. مردم را پشت سرشان به نیکی یاد میکنن، خوبیاشون یاد میکنن، بدیاشون یاد نمیکنن. این علامت شیعیان است. و کانوا امناء عشائرهم فی الاشیاء. و شیعیان ما اون کسانی هستند که اینقدر اینا مؤمنند که حتی بقیه مردم اونا میگه که فلانی عجب آدم راستگویه، اگر خواستید به یک امانت نزد کسی بفرستید ببرید نزد فلان شیعه، نزد او امانت بگذارید که او آدمی است بسیار راستگو، بسیار آدم خدا ترس. جابر میگوید عرض کردم که به خدا قسم این چنین شیعیان ما نمیشناسیم کسی این چنین باشد، شما این صفاتی را که بیان کردید هیچ کسی نیست. فرمود لیا جابر لا تذهبن بك المذاهب. مولای ما امام محمد باقر علیه السلام فرمودند که شما را مردم و افکار مردم و مکتب‌های گوناگون، حرفای بی خوده که مردم میزنن، اینا شما رو گمراه نکنند. شیعه ما فقط همین است، حالا باشد یا نباشد در دنیا این فرقی نمیکنه. شیعه ما فقط همون است که بله از خدا میترسد، متواضع هست، نیکی به پدر و مادر میکند، در راه خدا پول خرج میکند، در ذکر یاد خدا هست، نمازش را میخواند، تلاوت قرآن میکند. حسب الرجل ان يقول احب عليا عليه السلام واتولاه ثم لا يكون مع ذلك فعالا. چه فکر کردید شما شیعیان؟ آیا کفایت میکنن شما بگید من امام علی امیر المؤمنین علیه السلام را دوست دارم، بعد هیچ عملی انجام ندید؟ عمل زیرو، عمل صفر، عمل انجام نمیدی، میگه من امام امیر المؤمنین علیه السلام را دوست دارم. خب این اصلا کفایت نمیکنه. تشیع این نیست. نه شیعه نیستی شما، برو مال کارت، خودت رو گول میزنی، دروغ میزنی. اصلا شیعه نیستی، دروغ میزنی شما شیعه. من شیعه هستم. نماز نمیخوانی، من امام علی علیه السلام را دوست دارم. بله، کارهای بد، گناهان مختلف هر جا که دستت میرسه انجام میدی، بعد فقط چیه؟ من امام امیر المؤمنین علیه السلام را دوست دارم. نه تشیعی نیست. فوالله فلو قال اني احب رسول الله صلى الله عليه واله فرسول الله صلى الله عليه خير من علي عليه السلام ثم لا يتبع سيرته ولا يعمل بسنته ما نفعه حبه اياه شيئا. اگر یک کسی بگوید من پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم را دوست دارم، خب پیغمبر صلی الله علیه و آله مقامش از امیر المؤمنین علیه السلام بالاتره. من پیغمبر را دوست دارم، بعد هیچ به حرفای پیغمبر عمل نکند، به سنت او عمل نکند، و حلال و حرام او هیچ عمل نکند. خب این زبانی میگه که من پیغمبر را دوست دارم، این هیچ نفعی به حال او نداره، هیچ، خودش رو گول زده. فاتقوا الله واعملوا لما عند الله. پس ای شیعیان ما، از خدا بترسید و از برای اون نعمت‌های بی حساب خدا، جنات نعیم، جنات الخلد، خیرات دنیا، خیرات آخرت، و از برای اینکه از عذاب آخرت محفوظ بمانید عمل به جا بیاورید. از خدا بترسید، از جهنم، از گرفت خدا بترسید. لیس بین الله و بین احد قرابه. خداوند متعال از ما عمل خواسته، ایمان خواسته. خداوند متعال با هیچ کس پسر خالگی ندارد، قوم خویشی ندارد. انما اکرمکم عند الله اتقاکم. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. بهترین شما اون کسیه که تقوا داشته باشه، تقواش بیشتر باشه. هر کسش تقواش بیشتر بود، سیاه بود، سفید بود، از هر جای دنیا بود، او بهتره. احب العباد الى الله عز وجل واکرمهم علیه اتقاهم واعملهم بطاعته. اون کسی را خداوند متعال از همه بیشتر اجر میدهد. اون کسی نزد خداوند متعال مقامش از همه بالاتره، تقوایش از همه بیشتر باشه و از همه بیشتر اهل طاعت باشه. یا جابر والله ما يتقرب الى الله تبارك وتعالى الا بالطاعه. ای جابر، به خدا قسم، جوار رحمت الهی و بهشت الهی و ثواب الهی به دست نمیاد مگر از طریق طاعت الهی. و ما معنا براءة من النار. و این که اگر یک کسی فاجر باشد، فاسق باشد، شراب میخورد، زنا میکنه، بله، حلال و حرام نمیشناسه، پدر و مادر بدی میکند، فحش میدهد، برای همچین کسانی ما هیچ گونه شفاعتی نداریم. ما شفاعتشان نمیکنیم. برن دنبال کارش. فکر نکنید که شما هر نجاستی بخورید، هر گویی بخورید، بعد بیایید اونجا که ما را اهل بیت علیهم السلام شفاعت میکنن. نه، بله،
کسانی که اهل عمل باشند، اهل تقوا باشند، از اونها یک گناهانی سر زده، بله اونها را ما شفاعت میکنیم، برای اونها ما براءت داریم. اما کسانی که عملشان عمل شمره، عمل ابن مرجانه هست، بعد میگه ما مولا امیرالمؤمنین علیه السلام را دوست داریم، برای اینا ما هیچ گونه براءت از نار نداریم. ولا علی الله لاحد من حجه، و هیچ کسی نزد خداوند متعال، کسانی که گناه میکنند و هیچ راه حلال و حرام را بله هیچ گونه مراعات نمیکنن، اینها در پیش خداوند متعال چی ندارن؟ هیچ گونه عذری ندارن، عذری ندارن اینا. من کان مطیعا، من کان لله مطیعا فهو لنا ولی، هر کسی که از خدا بترسد و فرمان خدا بردارد او دوست ماست، شیعه ماست، ما او را دوست داریم. و من کان لله عاصیا فهو لنا عدو، اون کسی که بله از خدا حیا نمیکند، از حلال و حرام خدا حیا نمیکند، او دوست ما نیست، او دشمن ماست. دروغ میگه که من اهل بیت علیهم السلام را دوست دارم، او دشمن ماست. و ما تنال ولایتنا الا بالعمل والورع، به مرحله تشیع ما نمی رسید مگر اینکه شما عمل داشته باشید، از خدا بترسید، آدم خوب بشوید.